درود به همه شما ورزشتیوبی های عزیز و دوست داشتنی. انسی خزعلی معاون امور زنان و خانواده ابراهیم رئیسی که به جرئت میتونم بگم یکی از وقیح ترین زنای تاریخ جمهوری اسلامی، امروز مدعی شد برای بازدید به یکی از زندان ها رفته. خزعلی گفت وقتی به زندان رفتم متوجه شدم که شرایط مناسبی از نظر معیشت و بهداشت برای زندانی ها فراهم شده و زندان های جمهوری اسلامی شبیه خوابگاه برخی از دانشگاه های کشور. تنها چیزی که در مورد این موضوع میتونم بگم اینه که بله، منم موافقم که خوابگاه های دانشجویی توی ایران شبیه به زندانه، البته زندان کشورهای خارجی. با اینکه حدس میزنم حتی زندان خارجی ها هم از خوابگاه های دانشگاه ها در ایران امکانات بیشتری داره. به هر حال همه اینها تفاوتی در میزان بیشرفی انسی خزعلی ایجاد نمیکنه. اگه بخوام معادل انسی خزعلی رو بین مردای جمهوری اسلامی معرفی کنم، هم قطعا نمیتونم از اسم مهران رجبی بگذرم. جمهوری اسلامی که به شدت با کمبود نیرو مواجه شده، مهران رجبی بی سواد رو فرستاده به یکی از دانشگاه‌های کشور تا برای دانشجوها سخنرانی کنه. یکی از دانشجوها هم وسط سخنرانی رجبی بلند شد و فریاد زد که حتما تو صدا و سیما برنامه دیگه ای نمونده بود که اومدی اینجا. سپاس از شما. زنده باشید. امروز منابع دیپلماتیک غربی اعلام کردند که جمهوری اسلامی همزمان با ادامه سرکوب خونین معترضان در داخل با متحدای خارجیشون از جمله ونزوئلا وارد مذاکره شدند تا در صورت حادتر شدن وضعیت کشور و افزایش احتمال سرنگونی به مقامهای جمهوری اسلامی و خانواده‌های اونها پناه بدن. تا همین دو سه ماه پیش آخوندها روی کشورهایی مثل کانادا و اتریش برای پناهنده شدن حساب باز کرده بودند، ولی بعد از دست رد این کشورها به سینه خامنه‌ای حالا به ونزوئلا به عنوان آخرین سنگر قناعت کردند. رویترز امروز اعلام کرد که 2 میلیون بشکه نفت خام رایگان جمهوری اسلامی وارد ونزوئلا شده. شک نکنید، ونزوئلا هم تا وقتی پای آخوندها وای میسته که براش منفعت داره. روزی که ایران آزاد بشه حتی ونزوئلا هم دیگه بهشون سوراخ موش نمیده. اما یکی از مهمترین خبرهایی که میخوام بگم اینه که بعد از خواهرزاده و خواهر خامنه‌ای که از رهبر جمهوری اسلامی اعلام براءت کردن، امروز برادرش هم به جمع مردم انقلابی ایران اضافه شد. خامنه‌ای خواهرزاده‌شو که زندانی کرده ولی هنوز تصمیمی برای خواهرش نگرفته. امروز فرزند بدری خامنه‌ای هم با شبکه ایران اینترنشنال مصاحبه کرد و گفت که آرزو میکنه خامنه‌ای با مادرش برخورد کنه، چون اون وقت خودش باید هزینه بیشتری پرداخت کنه. امروز برادر سید علی خامنه‌ای هم با اعلام براءت از برادرش گفت که از 10 سال قبل بحث با خامنه‌ای رو چون فایده نداشته ترک کرد. جمله‌ای که آدمو یاد اون جمله معروف بحث با آخوند ممنوع میندازه. خبر بعدی اینه که سردار رستم قاسمی یکی از وزرای کابینه ابراهیم رئیسی به درک واصل شد. قاسمی یکی از مفسدین اقتصادی جمهوری اسلامی بود که به تازگی انتشار عکساش با معشوقه بدون روسریش پشت برج‌های مالزی خیلی خبرساز شد. بعد از مرگ قاسمی اکانت توییترش این توییت رو منتشر کرد و نوشت: در تمام دوران خدمتم از میدان جنگ نظامی تا نبرد اقتصادی، تلاشم این بود که تا پای جان و آبرو و آخرین نفس سرباز وفادار ایران و خدمتگزار شما مردم عزیز باشم. از ملت شریف ایران بابت تمام کاستی‌های دوران مسئولیت طلب حلالیت دارم. یکی از انتقادهایی که این روزا به رئیسی وارد شده بود این بود که چرا یه آدم مریض رو به عنوان وزیر انتخاب کرده، که واکنش رئیسی به این انتقاد هم در نوع خودش جالب بود. دوستان گفتن که آقای وزیر مریض رو شما گذاشتید. آقا این وزیر مریض نبود، مریض شد آخه، ما چه بکنیم؟ عزیز دلم، ایشون در این مدت 1 سال و 2 ماه اگر عمل کردش رو به شما گزارش بده که چه کرده، ما در حوزه های مختلف راه، چه ناوگان هوایی، چه در حوزه کار ریلی، چه در ارتباط با مسائل مختلف مربوط به مسکن، شهرسازی، کارها و برنامه های خوبی رو داشت، ولی خب در هر صورت ایشون مبتلا شد به مریضی سختی که دیگه ناتوان شد. رئیسی که امروز هم با سفر به ربات کریم چند صد میلیارد دیگه هزینه روی دست مردم ایران گذاشته، در جمع بسیجی‌های گزینش شده این شهر اشاره‌ای هم به مرگ ناگهانی سردار رستم قاسمی کرد. اون چی که نیاز کشوره، جناب آقای دکتر بسپاش که به عنوان وزیر راه و شهرسازی دیروز به حمد الله رأی اعتماد از مجلس گرفتن، چهره جوان، فرزند شهید، خودشون از خانواده مکرم شهیدانن، مصممن
که این وعده‌ای که دولت در این باب داد به دنبال کارهایی که عزیزمون آقای رستم قاسمی که خداوند انشالله به حق خودش و به حق اولیاش انشالله ایشونو غریق رحمت واسعه خودش بکنه، کار رو تا یک حدی رسوندن. انشالله آقای دکتر بسپاش هم با انگیزه و اندیشه بسیار خوبی که در این باب دارن کار رو با قوت دنبال خواهند کرد با کمک شما عزیزان و مردم. چیزی که از سخنرانی امروز رئیسی متوجه شدم این بود که این دفعه جنسی که استفاده کرده بود واقعا اصل بوده. به نظر میرسه این جنس جدید رو هم از ونزوئلا براش وارد کردن که امروز موفق شد بدون اینکه خندش بگیره این حرفای عجیب و غریب و شاخدار رو توی ربات کریم به زبون بیاره. فاطمه به ما درس چگونه زیستن میدهد. بشناسیم زمان خود را، بشناسیم توطئه ها و فتنه ها را، بشناسیم خطر را، بدانیم آنانی که با حرف های خیلی زیبا میخواهند در جامعه اخلال ایجاد کنند، تفرقه ایجاد کنند، میخوان اعتقادات و باورهای مردم را هدف قرار بدن. جوان عزیز پرکار اهل درس و تحصیل ما را از درس تحصیل بندازن، تولید کننده ما را از تولید باز بدارن، فعال اجتماعی ما را از فعالیت باز بدارن. میخوان در جامعه به نحوی عمل کنن که جامعه نتواند رشد و تعالی و پیشرفت داشته باشه. جامعه اسلامی نشون داده که چگونه اهل بصیرته، چگونه میشناسه زمان خودش رو. اینکه بارها و بارها امام افتخار میکردن به این مردم، رهبری افتخار میکنن میگن این مردم خوب میشناسن راه را، خوب میشناسن دوست را، خوب میشناسن دشمن را، خوب میشناسن شعارهای دشمن را. این خیلی مهمه. این اون چیزی که ما از فاطمه اطهر و از مکتب فاطمی باید بیاموزیم. راه را بشناسیم، دوست را بشناسیم، دشمن را بشناسیم. و اینجا باید من در محضر شما مردم حقیقتا سپاسگزاری بکنم از شما و از همه مردم ایران که برای یک بار دیگر دشمن را ناکام گذاشتید. امروز ساکنای چیتگر تهران هم مثل خیلی از شبهای دیگه سنگ تموم گذاشتن و با شجاعت بر علیه دیکتاتور شعار دادن. 16 آذر 1401